روی عکس اول انتخاب باش عکس باید از چیکار میکنید سافت ایج دیدین امور عکس را تغییرات واضح است نه خب بعد از چی کار میکنیم میم در بخش افکت ها در بیول که نام از رشته اصلا 3D ما نام ده 3D این اشکال 3 بودی 3D هم باز از اینجا دیزاین میشه خب این خیلی استایلش میتونی از اینجا تغییر بدی این گزینه آسان است دیگه باید روی عکس باید انتخاب کنی فرمت میم و در لیاوت اگر بگویی اون مو عکس تغییر مخره مثال ما که عکس هم باشه لیاوتش چنج شود همونجا نشته شود چی؟ بیبی چی نشته شود؟ بیبی اونو متن اینیر به نامی اصلا اسمارت آرت میگه نامش چیه؟ اسمارت آرت اگر رنگش هم چنج کنی رنگایش هم دیزاین کرده میتونی هر رنگی که شما خواستین اینجا مور کالر رنگای بیشتر هم هست پس همیر میگیرم اینی استایلش هست ایر زمان کلیک کنید اونو اسمارت آرت تولز فعال میشه شما باز میتونید اینی شیبایش چنج هم کنی بگم او شیب خوب نیست اینی خوب است نه یعنی چنج شد دیگه نه امکان داره باز اون انواع اگر چند تا باشه عکس رو بالایش اول میتونید انتخاب نی بعد از اون میید در کجا در فرمتش در کجا می آمدی فرمت یا دو دانه فرمت است خب اینا رو خوب یاد بگیرین که این فرمت ها در کامپیوتر شما تو ظاهرا نیست زمانی که روی عکس کلیک کنی اینا فعال میشه خب ارسشی خیلی ساده دیگه یا از اینج چنج پیکچر میگفتی خیلی آسان چندین عکس اگر میخوای بری اول که اگر این خودم زیر کاپی کنی کنترل سی کنترل وی کنی این چند دانه نه یکی طریقه که چند دانه عکس شد نه باز بر جدا جدا عکسایش چنج کو این تاب فرمت فعال شد شیپ فیل بگو شیپ فیل که رفتی در پیکچر بیا ورک آفلاین بگو تصویر از اویش ما یک نفر دیگه اینی باشد نه دیدین تصویر از او فرق کرد نه نامش هم میتونی این ساده میگیم ایر بیبی نمیگیم چایلد میگیم یک وایر اگر بخوایم حذف کنم از شارتکت چی بکنم او در این طرفه نه بک اسپیس کلیک کنم اون دی حذف میشه نه دیدین بک اسپیس را حذف نمی میشه چیکار کنم به نظر او طرف حذف شود اوسو باید نرم خودیم وقت گیره چیکار کنم از کیبورد دیلیت دیلیت یک دانه اوسو را حذف نه بک اسپیس یک دانه ایسو را این سیکل ما دیلیت حذف کنم وای حذف میشه اگر بک اسپیس را بگویم جی حذف میشه کنترل زید نمی کار را بلد شد نه اگر وای حذف شود چیکار کنم دیلیت اگر دی حذف شود بک اسپیس بگویم چک ساده است نه خب خلاصه اینا چنج شد تصویر نه تصویر چندانه هم شد نه و اگر اینا کلن کاپی کنی یک بار کلن کنترل سی وی وی دیدین چندین دانه شد شما دیدین چند صفحه شد باز چند دانه شد نه اگر کنترل زید کنی با حالتی اول متن یک دانه باشه اما یک دانه عکس باشه فهمیدین نه خیلی آسان واضح بود ما زمانی او فعال میشد که نیز 3 دانه فعال میشه 3 دانه تب جدید فعال میشه خب جدا از که ما رو بگوییم ما می ختم شود خب ما یک گزینه داریم به نام پوزیشن به نام چی؟ پوزیشن راب تکست اینی دو دانه باز فرق داره در این جل کار نمیکنه نظر به اسمارت آرت کار نمیکنه ما فقط کنترل زید نم در حالت بیم که نه اینجا این دمی حالت میم خب اینجا آمدیم فقط ما میخواستیم فرمت اینا رو نال بگویم اینا رو شما سعی کنید عکستان نظر به متن در کجا موقعیت بگیره این یار به نام چی میگه پوزیشن عکس یا شیپ در داخل متن ما سعی کنید 4 طرف همزی متن جور کنیم چی
کنید ما